ز عشقت لوبیمایا چشم تر دارم، نه پیسمت می آید و نه از ژیزنت خبر دارم. اگر لودی مرا گویند چرا ژیزنت خراب گشته است، اتویت همه گویم لباف در سفر دارم. از دست عشق عاشقه برادر عزیز ما ببینید اینقدر در اینجا راست گفتند و اینجا یک خواهر عزیز ما نشستند. حال میخواستم یک سوال کنم، شما عاشق شده اید؟ نه شعر عاشقی میدونید؟ نمیدونید؟ خب اینجا یک برادر عزیز دیگری ما هم نشینی بزم سال نوی میلادی ما هستند. شاید این کس درباره عاشقی شما یگان شعر میدونید؟ لبای؟ البته نه. عاشقم میگوی از حالم نمیگیری خبر، عاشقم میگوی از حالم نمیگیری خبر، وعده های خالیت کرده است مرا خون جگر. هر فرد عاشق است. عشق برای زندگی یک پیشرفت صمیمی است. امروز برای چی ترانه و سرود میخوانند، برای چی شعر مینویسند، برای چی آهنگ ایجاد میکنند، برای چی محبت را پیشکشی تماشابین میکنند؟ چون که در دل ما و شما عشق محبت زندگی، عشق محبت وطنداری، مهر و محبت والدین جا باشد.